بالاخره آن دیداری که خیلی ها منتظرش بودند صورت گرفت و رهبر جمهوری اسلامی همونطور که شاید میشد پیش بینی کرد آب پاکی رو روی دست همه ریخت. دیدار مهم آیت الله خامنه‌ای با مسئولان و کارگزاران ارشد کشوری و لشکری ساعتی پس از انتشار خبر ارسال نامه از سوی ترامپ به رهبر جمهوری اسلامی صورت گرفته بود. ابتدای این دیدار مسئول پزشکیان صحبت کرده بوده و گفته بوده که قادریم همه مشکلات رو بهش غلبه بکنیم، با هر تهدیدی نباید جا خالی کنیم. رهبر جمهوری اسلامی در حالی که داشت تلاش میکرد که بگه که اصلا مسئله ترامپ و آمریکا بی اهمیت هست و ابدا قصد ورود بهش رو نداشت، بدون اون که نام ببره از ایالات متحده یا ترامپ، از اصرار برخی دولت‌های قلدر گفت که برای تحکم و تحمیل توقعات خودشون دارند کار میکنن و جمهوری اسلامی توقعات اونا رو نمیپذیره. ما تحکمه، مذاکره برای اونها راهی است، مسیری است برای طرح توقعات جدید. مسئله هسته‌ای فقط نیست که حالا راجع به مسائل هسته‌ای صحبت کنن، توقعات جدیدی رو مطرح میکنن که این توقعات جدید از طرف ایران قطعاً برآورده نخواهد شد. راجع به امکان دفاعی کشور، راجع به توانایی‌های بین‌المللی کشور، فلان کار رو نکنید، فلان کس رو نبینید، فلان جا نرید، فلان چیز رو تولید نکنید، موشکتون بردش از فلان قد بیشتر نباشه. مگه کسی میتونه اینا رو قبول کنه؟ مذاکره برای این چیزاست. و اسم مذاکره رو البته تکرار میکنن برای اینکه حالا تو افکار عمومی فشاری ایجاد کنن که بله طرف حاضره برای مذاکره، شما چرا حاضر نیستید برای مذاکره؟ نیست، تحکم، تحمیل، علاوه بر جهات دیگری که حالا جای بحثش اینجا نیست. من امروز قصد ورود تو این مسئله ندارم، حالا یه وقتایی ممکنه در یه جایی بحث کنیم. خامنه‌ای از آمریکا نام نبرد، اما اروپایی ها رو مستقیم ازشون نام میبره و حسابی مورد عنایت قرار میده. اون سه کشور اروپایی هم اعلامیه میدن، اعلام میکنن که ایران به تعهدات هسته‌ای خودش در برجام عمل نکرده. از این طرف یکی از اونها سوال کنه شما عمل کردید؟ شما میگید ایران به تعهدات خودش در برجام عمل نکرده. خیلی خوب، شما به تعهدات خودتون در برجام عمل کردید؟ شما از روز اول عمل نکردید. بعد که آمریکا خارج شد قول دادید که یه جوری جبران کنید، زیر قولتون زدید. باز یه چیز دیگه گفتید، زیر قول اون دوم هم زدید. شما آخه بالاخره بیچشم و رویی هم یه حدی داره. آدم خودش عمل نکنه به تعهد، بعد به طرف بگه چرا به تعهد عمل نمیکنه. از قاآنی سپاه و حسن روحانی که این آخر دیدیم و زینب دختر قاسم سلیمانی و دختر پزشکیان که کنارش نشسته بود و احمدی نژاد و لاریجانی و خلاصه هر کسی رو که بگی از مسئولان سابق و کنونی نظام بودن، حتی رئیسی هم که نبود، اینا یاد کردن ازش، خامنه‌ای یاد کرده بود ازش. ولی همواره فرشاد این دیدارهایی که آیت الله خامنه‌ای داشته و قرار هست که یک موضوع مهمی رو بهش بپردازه، همیشه نشانه شناسی که نهفته هست حالا در فضایی که درش قرار میگیره تا کسانی که اونجا نشستن به چه صورت نشستن، همواره مورد توجه قرار بوده. اگر ما به نشانه شناسی که در این دیدار بوده نگاه بکنیم، شاید موضع‌گیری که دیدیم چگونه بود، موضع‌گیری رهبر جمهوری اسلامی، خیلی برامون عجیب نباشه. از همون ابتدا اون آیه‌ای از قرآن که پشت محلی که خامنه‌ای قرار گرفته بوده رو به حضار با مسئولان کشوری و لشکری ارشد نظام جلب توجه میکنه، آیه‌ای بوده از سوره آل عمران که این بوده که پس هنگامی که تصمیم گرفتی بر خدا توکل کن. همینطور
تنوع حضور مسئولان نظام هم در واقع جایی که اینها نشسته بودند و جلب توجه میکنه کسانی که قرار گرفته بودند، چون مقامات ارشد نظامی در کنار مقامات ارشد حکومتی خیلی جلب توجه کرده بود برای کسانی که این نشانه ها رو بررسی میکنن. یک تصویر دیگه هم منتشر شده بود که نظر ما رو اینجا جلب کرد. یک آقای خیلی تازه، من دفعه اول بود میدیدم، بعد از سران سقووا نشسته بود و خیلی عجیب غریب بود این آقا. آره یه ذرم نسبت اونا جوان‌تر بود. حالا کاشف به عمل ما آوردیم برای بینندگان که ایشون کیه و چی. ایشون محافظ آیت الله خامنه‌ای هست که اینکه این قدم بیاد نزدیک بشینه به رهبر جمهوری اسلامی در این دیدارها هم بسیار جلب توجه میکنه. اما پس از صحبت‌های رهبر جمهوری اسلامی، دلار در بازار آزاد که مدتی قیمتش فروکش کرده بود دوباره سیر صعودی به خودش گرفت، به حدود 92500 تومان رسید. سکه هم بیش از 76 میلیون تومان معامله شد. آنیتا، اما در اظهار نظرهای ترامپ مرتبط با جمهوری اسلامی، صحبتی که او در کاخ سفید با خبرنگاران گفته جلب توجه میکنه. جایی که ترامپ گفته به زودی اتفاق بزرگی خواهد افتاد، از راه حل دیگری بجز صلح گفته که اون هم مشکل رو حل میکنه و اینکه داریم به لحظات نهایی درباره ایران نزدیک میشیم. At final moments, you can't let them have a nuclear weapon. I think that I would have had a deal within 1 month after the rigged election of 2020. They were all set to make a deal. And then when I lost, they saw this person who's a stupid person, very stupid person. And they said, let's not make a deal. And they were right. He took the sanctions off. They became rich under Biden. They went from having no money to having $300 billion. All in a short period. It's oil. Oil builds up fast. It's a nice living if you have a nice oil well. And they do. They have a lot of nice oil wells, right? So anyway, it's going to be a big thing. It's an interesting time in the history of the world. But we have a situation with Iran that something's going to happen very soon. Very, very soon. You'll be talking about that pretty soon, I guess. And hopefully we can have a peace deal. You know, I'm not speaking out of strength or weakness. I'm just saying I'd rather see a peace deal than the other. But the other will solve the problem. در تحولات مرتبط با ترامپ و جمهوری اسلامی، گفتگوی فاکس بیزنس با ترامپ، نکته‌ای که جالب توجه بود اون نقطه‌ای است که ترامپ خودش رسما اعلام میکنه که نامه فرستاده برای خمینی. آره، آمریکایی‌ان دیگه. خمینی و خامنه‌ای رو شبیه هم میدونن. دقیقاً. You wrote a letter to the Khomeini? Yes. When did you send the letter? Yesterday. And you said you better negotiate, or we want you to negotiate? I didn't say you better. I said I Okay. hope you're going to negotiate because it's going to be a lot better for Iran. And I think they want to get that letter. The other alternative is we have to do something because you can't let them have a nuclear weapon. اما ما واکنش هم از سمت مقامات آمریکایی داشتیم به اظهارات آیت الله خامنه‌ای در تهران. لحظاتی قبل سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده در گفتگو با العربیه گفته که دونالد ترامپ به جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح اتمی متعهده و اگر جمهوری اسلامی نخواهد توافق کند زیر فشار بیشتری گذاشته خواهد شد. در ادامه صحبت دیروز ترامپ، قبل از این مجری از ترامپ میپرسه چه نوع توافقی با ایران میخوای. همینطور اشاره میکنه به نقش روسیه در این میان. There are reports now that Russia says it will help the United States negotiate a nuclear deal with Iran. What kind of a deal with Iran do you want to do? You said they cannot have a nuclear weapon. Yeah. Well, there are two ways Iran can be handled, militarily or you make a deal. I would prefer to make a deal because I'm not looking to hurt Iran. They're great people. I know so many Iranians from this country. Well, not the leadership. No, not the leadership. The people. They're very evil people. No, but the people of Iran are great people. But they had a tough regime, and they'd meet and they'd be shot in the streets. I mean, it was a tough deal. But I would rather negotiate a deal. I'm not sure that everybody agrees with me, but we can make a deal that would be just as good as if you won militarily. But the time is happening now. The time is coming up. Something's going to happen one way or the other. I hope that Iran, and I've written them a letter saying, I hope you're going to negotiate because
If we have to go in militarily, it's going to be a terrible thing. بله آنیتا، برای بررسی بیشتر این موضوع آقای نجات بهرامی روزنامه‌نگار روی خط اسکایپ همراه ما هستند. جناب بهرامی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. به نظر شما موضع رهبر جمهوری اسلامی تا چه اندازه قابل پیش بینی بود و از این فضایی که امروز در دیدار خامنه‌ای با مسئولان ارشد کشوری و لشکری میشه متوجه شد، حکومت داره برای چه سناریویی آماده میشه؟ درود بر شما و بینندگان برنامه. بله، کاملا همونطوری که شما اشاره کردید در ابتدای برنامه به اینکه خب یه نشانه شناسی همین برنامه داشت و اینکه یک آرایش جنگی رو چیده بودن در حقیقت در دیدار مسئولین جمهوری اسلامی با خامنه‌ای. آیه‌ای که بالای سر اونها بود حضور فرماندهان ارشد سپاه و ارتش در کنار خامنه‌ای که در سالهای اخیر خب به ندرت دیدیم و اینکه طیف متنوعی از نیروهای جمهوری اسلامی، حتی اونهایی که مغضوب حکومت بودن یا ژست اپوزیسیون حکومت به خودشون گرفته بودن، برکنار شده هایی مثل ظریف یا مغضوب شده هایی مثل احمدی نژاد، همه هم دعوت کرده بودن که یک دلی و نمیدونم یک رنگی و اتحاد در برابر دشمن در یک وضعیت خاص رو اینها به نمایش بگذارن که البته همه اینها مصرف داخلی داشت. ولی واقعیت اینه که خامنه‌ای قبل از اینکه این نامه هم برسه در ابتدای روی کار اومدن ترامپ از طریق کشورهای دیگه اعلام کرد که برای مذاکره ما آمادگی داریم. منتها خب انتظار این رو هم داشت که ترامپ یک پیش شرطایی بگذاره که در حقیقت معنایی جز بالا بردن پرچم سفید و تسلیم شدن بی قید و شرط حکومت نیست. این در حقیقت انتظار رو هم داشت. بعد از اینکه مشخص شد که بله ترامپ واقعا چنین انتظاری داره، خب اینها خیلی سریع طرفایی که در جمهوری اسلامی از مذاکره حرف می‌زدن اینها رو جمع کردن و دیگه دستور رسید که از مذاکره کسی صحبت نکنه تا اینکه این نامه ترامپ مطرح شد و خب در اون به صراحت بیشتری همون فرضی رو که خیلی از ناظرا و خود خامنه‌ای هم در ذهنش بود در حقیقت اثبات شد، یعنی یا تسلیم بی قید و شرط در موضوع هسته‌ای و یا آماده شدن برای برخورد نظامی. اینی که واقعا انتظار میرفت خامنه‌ای در این شرایط علیرغم اینکه خیلی گاهی با نرمش قهرمانانه جانانه‌ای از ایشون دیدین در سالهای گذشته، ولی دیگه اینجا واقعا جایی نبود که باز هم بتونه توجیه کنه با عباراتی مثل نرمش قهرمانانه و براش خیلی بد میشد. در نتیجه منتظر این موضع‌گیری سفت و سخت ایشون در حقیقت بودیم. آقای بهرامی، خامنه‌ای امروز گفته موضوع با قلدرها فقط هسته‌ای نیست و توقعات جدیدی پیدا میشه، امکان دفاعی و موشک و کیر و نبینید و غیره. اگه فرض بگیریم داره پشت پرده اتفاقاتی میفته که با آنچه که در سطح داریم میبینیم تفاوت داشته باشه، خامنه‌ای چه چالش‌هایی رو پیش رو داره در شرایط کنونی که ژست جمهوری اسلامی در واقع مخدوش نشه؟ در حقیقت خامنه‌ای خیلی امیدوار بود، یعنی یکی از آرزوهاش این بود که پیشنهاد مذاکره ترامپ مقداری معقول و منطقی از نظر ایشون باشه، یعنی خیلی انتظارات بالایی نداشته باشه و محدود بشه به موضوع هسته‌ای. اما ما میدونیم که ترامپ در 4 سالی که رئیس جمهور امریکا بود اصولاً اولین کاری که کرد خروج از برجام بود، چرا که اون قرارداد رو اون معاهده رو کافی نمیدونست و خب قابل پیش بینی بود که به یک معاهده شبیه اون بر نگرده. ما در برجام هم اگر بسیاری از بینندگان به یاد دارن که بلافاصله بعد از امضای برجام سپاه اومد و موشک‌هایی رو آزمایش کرد و روی اونا حتی به زبان عبری اسرائیل نابود می‌شود رو نوشت که خیلی سریع همون موقع بگه که بله ما برجام رو توافق کردیم ولی دیگه اجازه نمیدیم غربی‌ها وارد یک حریم‌های جدیدی بشن، مثلا موشک‌های بالستیک و چیزهای دیگه. و خامنه‌ای همیشه از این مسئله نگران بوده و واهمه داشته. اینجا هم باز به نظر من در عین حالی که خب مذاکره رو رد کرد با این شرایط ترامپ، ولی ته ذهنش به این شکلی صحبت کرد که یک دری رو شاید برای رابطه‌ها، شاید برای کشورهای منطقه باز بگذاره که آقای ترامپ اگر شما خیلی سخت نگیری، اگر مثلا محدود بشه به موضوع هسته‌ای، همچنان میشه با خامنه‌ای مذاکره کرد. به نظر من علیرغم سختی اون، یعنی مصمم بودنش تو مذاکره نکردن، ولی یک دری رو هم باز گذاشت و این مقداری احتیاطامی صحبت کرد. در نهایت هم به نظر من خامنه‌ای یک چیزای خطرناکی در ذهنش هست، این که امریکا در نهایت کار به اینجا میکشه که حمله کنه در کنار اسرائیل
و اگر تأسیسات هسته‌ای هم از بین بره ما جوری واکنش نشون میدیم کنترل شده که بقای جمهوری اسلامی به خطر نیفته. یعنی مثلا واکنش تندی نشون ندیم. این یه چیز خیلی خطرناکی در ذهن خامنه‌ایه که جنگ رو تحمیل کنه به کشور ولی بقای رژیم جمهوری اسلامی رو هم در حقیقت تضمین کنه. متاسفانه. جناب آقای نجات بهرامی، روزنامه‌نگار، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. من داشتم مطالعه می‌کردم، برخی از تحلیل‌ها رو دیدم، برخی ناظران و تحلیلگران باور داشتن که دونالد ترامپ در واقع تصمیم خودش رو در مقابل اینکه می‌خواد چیکار بکنه در مقابل جمهوری اسلامی گرفته و اظهار نظرهایی که الان داره انجام میده در راستای این هست که افکار عمومی ایالات متحده رو داره برای اینکه همراه بکنه با تصمیمش تحت تاثیر قرار میده و در واقع هدفی مثل هدف قرار دادن اهداف هسته‌ای ایران. این وسط یک گزارشی هم از اسرائیل هیوم نظر خیلی ها رو جلب کرده بود با تیتر، بخش از تیترش این بود که زمان در حال پایان مقاله که برخورد به سناریوهای موجود در صورت حمله اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران و انتشار مقاله اینچنینی رو برخی گفته بودند که در راستای این هست که افکار عمومی اسرائیل خیلی الان همراه هست برای اینکه یک همچین اقدامی رو دولت اسرائیل انجام بده. مقاله نتیجه گیری که کرده بود این بود که زمان خیلی اندک هست برای رسیدگی به برنامه اتمی جمهوری اسلامی و به گفته یه دیپلمات توی مقاله این رو آورده بودن که سلاح‌های متعارف قادر به هدف قرار دادن تأسیسات عمقی اتمی ایران نیست. عباس عراقچی در اظهاراتی از این گفته بود که اطمینان داره تأسیسات اتمی ایران قابل از بین بردن نیست، در نقاط بسیار مختلفی از کشور پراکنده هستند و اینکه تکنولوژی هسته‌ای در مغزهای در واقع گفته بود ما قرار داره و قابل بمباران کردن نیستن. اولا برنامه هسته ایران از طریق عملیات نظامی قابل از بین بردن نیست به چند دلیل. دلیل اول این که این یک تکنولوژی هست که ما به اون دست پیدا کردیم و تکنولوژی در مغزها وجود داره و قابل بمباران کردن نیست. ثانیاً این که برنامه تأسیسات هسته ایران در نقاط بسیار مختلفی در کشور پراکنده هست و به صورت مناسبی از اونها محافظت میشه و ما مطمئن هستیم که قابل از بین بردن نیست. اصلا نظر جالبی بود. در واقع زبان بدنشون و جوری که داشتن واژه‌ها و جملات رو پشت سر هم می‌گذاشتن هم قابل توجه بود. آقای محمود عطایی تحلیلگر سیاسی همراه ما میشن برای اینکه بررسی داشته باشیم ابتدا روی اظهار نظر وزیر خارجه نظام جناب عطایی. سپاسگزارم از اینکه همراه ما شدید. عباس عراقچی از این گفته که تأسیسات اتمی ایران قابل از بین بردن نیستن. اگر به اطلاعاتی که در دسترس هست در این خصوص نگاهی بندازیم، چه اندازه این اظهارات عراقچی درسته؟ خب ببینید، عراقچی اول مثل هر دیپلمات دیگری داره صحبت میکنه در یک فضای جهانی مخاطب عرض کنم جناب عطایی عذرخواهی میکنم. بله ادامه بدید، بفرمایید. این مخاطب خودش رو در صحنه بین‌المللی داره و به نوعی داره میگه که ما در جای ضعیفی قرار نگرفتیم. اون چیزی که شما ما رو باهاش تهدید میکنید برای ما تهدید واقعی به حساب نمیاد. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما میگید که اگر که وارد مذاکره نشید، اون در واقع معامله‌ای رو که پیشنهاد میشه که معنی تسلیم هست، نپذیرید ما حمله میکنیم، اون حمله شما به جایی در واقع به نتیجه منتهی نخواهد شد. درست نیست. ایشون میگن که تکنولوژی در مغزهای ماست. خب این اشتباهه. دانش رو از تکنولوژی باید جدا کرد. درسته هزاران نفر در ایران هستن که در این صنعت مشغولن و خب اینها یک دانشی رو دارن، ولی این دانش تا اینکه تبدیل بشه به یک تکنولوژی، از مراحل آزمایشی بگذره به یک تکنولوژی صنعتی برسه که بتونه تولیدی رو داشته باشه که عملاً جمهوری اسلامی به دنبالش هست، زمان بسیار طولانی رو گذرونده تا همین الان. ببینید در شرایطی که در وضعیت اقتصادی سیاسی و اجتماعی خیلی بهتری هم بوده جمهوری اسلامی، یعنی این که شما به صرف اینکه دانش رو دارید این از بین نرفتنی است، این درست نیست. اون زمانی که در واقع لازم داره جمهوری اسلامی برای بازسازی این مراکز هسته‌ای، من میتونم بگم با توجه به عمر جمهوری اسلامی به اصطلاح به بی‌نهایت میل میکنه. یعنی اینکه اینها همین الان هم در حال فروپاشی هستند و وضعیت بسیار وخیمی دارن، چه از نظر
سیاسی. وضعیت اوکراینی تو صحبت‌های امروز خامنه‌ای هم مشخص بود دقیقاً و این صحبت درستی نیست. پراکندگی رو میگن دیدیم که خب اسرائیل یک حمله نه چندان گسترده ولی نسبتاً وسیع رو انجام داد که بیش از 100 فروند هواپیما 100 پرواز انجام داد در زمان کوتاهی و جمهوری اسلامی جلو هیچ کدوم رو نتونست بگیره و اگر برنامه‌ریزی بخواد بکنه اسرائیل، امریکا یا احتمال زیاد در مشارکت با همچنین حمله رو انجام بدن، من فکر نمی‌کنم جمهوری اسلامی ازش کاری ساخته باشه. ضمن اینکه احتمال اینکه این در واقع خیلی هم قابل کنترل نباشه و به صنایع دیگه هم اون حملات در واقع مربوط بشه، یعنی صنایع دیگر رو هم مورد حمله قرار بدن، اون هم هست و وقتی که وارد اون فاز درگیری گرم بشیم دیگه خیلی قابل کنترل و پیش بینی نیست. پرسش بعدی من از شما جناب این است که چنانچه به تأسیسات اتمی حمله بکنند چه عواقبی داره این؟ خب این عواقب در خود داخل اولین مسائلی که مطرح میشه، من از کسانی که پرسیدم متخصص هستن، یه سری مسائل زیست محیطی است و ببینیم که اونها چقدر کنترل شده، چقدر آسیب میزنه به محیط زیست ما. مسائلی است که میگم کنترل غیر قابل محدود کردن این حملات به فقط مراکز هسته‌ای میتونه عواقب غیر قابل پیش بینی رو به وجود بیاره. پاسخی که جمهوری اسلامی بده، تهدیدهایی که کردن، اینا به اصطلاح یکی از سرداران سپاهشون در همین روزهای گذشته گفت که ما منطقه رو به خون میکشیم و اینها میتونه در واقع باعث بشه که این حملات به بخش‌های دیگه هم سرایت بکنه، به بخش‌های اقتصادی، تأسیسات در واقع اقتصادی زیربنای نفت، پتروشیمی و بعضاً گفته میشه و شنیده میشه که حتی مراکز سرکوب جمهوری اسلامی در سپاه و یگانهای سرکوبشون. خب اینها میتونه جامعه رو در یک شرایط دیگری قرار بده، مخصوصا در وضعیتی که هستیم. همه جامعه شناسایی که امروز میبینیم صحبت میکنن از داخل و خارج میگن خب جامعه در شرایط انقلابی است، به این معنا که حکومت حکمرانی معنادایی رو نتونسته در واقع به اجرا در بیاره و زندگی مردم، اعتراضها هم که میبینیم در چه سطحی است و ناراضیان، اعتراضات در سطوح مختلف، اعتصابات هست و جامعه آماده است برای اینکه در واقع وارد یک فاز دیگری از اعتراضات بشه. این هم میتونه از عوارض دیگری باشه که یک درگیری گرم میتونه در واقع منجر بشه در داخل کشور. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی.